یه نکته ای رو من اینجا به شما بگم، گاهی مؤمنین بدون اینکه ایمانشون رو از دست بدهن خیانت میکنن. ما خیال میکنیم خیانت به خدا و رسول و خیانت به انقلاب و خیانت به رهبر اون وقتی است که انسان بداند خیانت میکند، بگه بله نیت کنه خیانت میکنم بعد اقدام کنه. اینجور نیست. گاهی نمیدونید و خیانت میکنید. اون وقتی که اون حرفی را که نباید بزنید پیش رفیقتون میزنید برای خوشایند رفیقتون، این خیانته. اون وقتی که حرفهای محل کارتون یا محلتون یا خانهتون یا شهرتون رو جمع میکنید دست کسی میدید که او برای انقلاب نمیخواد، برای تشکیلات این جمهوری نمیخواد، بلکه برای فلان گروه فلان سازمان فلان تشکیلات میخواد، شما همچین میدونید و نمیدونید، اما میدونید که برای انقلاب نمیخواد اینا رو. این خیانته. وقتی دوست آدم با آدم میگه که آقا در واحد شما در فلان یگان، در بدونم فلان سفر، در فلان ده، در فلان محله، در فلان محله کار، اونجا چه خبره؟ شما هم برای اینکه میدونی که این استفاده در خدمت جمهوری اسلامی و در خدمت انقلاب اسلامی نمیکنه از این اطلاعات، اما در این حال اطلاعات در اختیارش میگذاری برای خاطر دوستی، برای خاطر که ناراحت نشه. این خیانته. شما ایمانت هم داری اما خیانت کردی. یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله، لا تخونوا الله و رسوله، به خدا و پیغمبرش خیانت نکنید. یکی از بزرگترین گناهان خیانت به خداست.